اون جاهایی که کارت به استخونت میرسه دیگه فکر میکنی همه چی تمومه. 5 تا جمله خدا گفته که خیالتو راحت بکنه. 1 و قال الله انی معنا، گفته ببین نترسی، من طرف تو هم، من تو تیم تو هم، خیالت راحت. 2 اجیب و دعوت الداع اذا دعان، میگه اگه یه چیزی از من خدا میخوای، اگه همه امیدت به من باشه، امکان نداره امیدتو ناامید بکنم. 3 یرید الله ان یخفف عنکم، میگه خدا میخواد بار رو شونه هاتو سبک بکنه، میخواد کارتو برات راحت بکنه، میخواد یه کاری کنه راحت تر چرخ زندگیت به چرخه. پس 4 نه ترس و غمگین مباش، لا تخف ولا تحزن، میگه وقتی من پشتتم، وقتی من دارم کارتو راه میندازم، دیگه از چی میترسی؟ چی غمگینت میکنه؟ چی میخواد حالتو بد بکنه؟ و 5 ان الله کان علیکم رقیبا، میگه هم حواسم بهته، هم 6